داستان تکری مثلث عشقی تو 2 تا دانشگاه، 2 تا جنایت خونالود، 2 طرف اقیانوس آرام و تو 2 تا کشور. تو برنامه قبل شاهد روایت 2 تا پرونده عجیب جنایی با شباهت‌های بی‌نظیر تو ایران و امریکا بودیم. برای ادامه این داستان ترسناک و پر از گناه و خون با من همراه باشید. دوستان مهربون و همیشه همراه کارگاه اسمیت، سلام، حالتون چطوره؟ چه خوب که دوباره پیش همیم و این فرصت رو داریم که ادامه پرونده‌های قبل رو با هم دنبال کنیم. اگه یادتون باشه تو قسمت قبل یه پسر دانشجوی 18 ساله به اسم کریستین گم میشه و پلیس دوستش پدرو رو دستگیر میکنه. همونطور تو قسمت قبل دیدیم که تو پرونده ایرانیمون هنوز جنایتی اتفاق نیفتاده، ولی امروز قراره چیزای ترسناکی رو با هم ببینیم. واقعا چه سرنوشتی در انتظار اون 2 تا استاد دانشگاهی که توی هتل کوهستانی با هم مشاجره میکردن. داستان به اونجایی رسید که حامد با عصبانیت از امیر جدا میشه تا خودشو برسونه به تلکابین که به تهران برگرده. همون شب سحر که حسابی مشغول درس خوندن بود متوجه میشه که نامزدش حامد چند تا فیلم تو وایبر براش فرستاده که زیرش نوشته اینا رو کتی با گوشی من گرفته، تو هم هر چی فیلم و عکس از دیشب گرفتی رو برام بفرست. سحر فیلم‌ها رو باز میکنه و میبینه بله حامد سیامرغ داره دور آتیش با 2 تا دختر میرقصه و شوخی میکنه. تو فیلم‌های دیگه حامد داره جوک تعریف میکنه و خوشمزگی میکنه و دخترها هم سر به سرش میزنن. سحر شاکی و عصبانی به حامد زنگ میزنه ولی حامد جوابشو نمیده. بعد بهش پیام میده بچه مثبت، اونی که زدی به بدن ماشاءالله انقدر بگیر بوده که هنوز کلت گرمه انگار. عقل کل فیلم‌ها رو اشتباهی فرستادی واسه من. اصلا باورم نمیشه بتونی با این آدمای نکبت پارتی کنی. واقعا که آدما رو نمیشه شناخت. حامدم با چند تا ایموجی عصبانیت جواب میده آره واقعا شناخت آدما سخته. منم باورم نمیشه که تو ادای تنگا رو در میآوردی، نه یه بار نه 2 بار، که چند ماه با امیر سکس داشتی. سحر از خوندن این حرفا حسابی شوک میشه و میفهمه جوری حامد حالش بده که برای اولین بار داره با این ادبیات حرف میزنه باش. خلاصه 4-5 روز بین حامد و سحر سکوت کامل برقرار میشه. یواش یواش کاسه صبر سحر لبریز میشه و شروع میکنه زنگ و پیام به حامد، ولی جوابشو نمیداده. تو این مدت حامد حتی دانشگاه هم نمیرفته. سحر دیگه دلش طاقت نمیاره و پا میشه میره آپارتمان حامد که کلیدش هم داشت. پشت هم زنگ وقتی میبینه در رو باز میکنه کلیدو میندازه تو قفل در و میره تو خونه، ولی حامد خونه نبود. این اتفاق چند بار دیگه هم میفته که سحر سرزده میره خونه حامد ولی خبری از حامد نیست که نیست. سحر شب با کلی فکر و خیال خوابش میبره و فردا صبح که بیدار میشه با یه اسمس غافلگیر کننده و عجیب مواجه میشه. اتفاقات داره به جاهای هولناکش نزدیک میشه، ولی داستان رو تا همینجا داشته باشید تا با هم یه سر بزنیم به فلوریدا تا بازم با شباهت‌های جنایی این 2 مثلث عشقی بیشتر شگفت زدتون کنم. داستان پرونده جنایی کالیفرنیا به اینجا رسید که پلیس پدرو رو دستگیر میکنن چون کریستین رو بیهوش از ماشین انداخته بود بیرون. براتون گفتم که پلیس با حکم بازرسی میره به آپارتمان پدرو و اولین چیزی که اونجا پیدا میشه کوله پشتی کریستینه. ولی عجیب تر از اون پیدا شدن یه قبض خرید بود. قبض خرید یه بیل، چند تا نوارچسب و یه ورق قرص خواب. تاریخ این خریدها مال 2-3 روز قبل از گم شدن کریستین بود. پلیس از روی تاریخ و ساعت قبض‌ها دوربین‌های مداربسته همون فروشگاه رو چک میکنه و پدرو رو میبینه که در حال خریده. چند روزی از این ماجرا نگذشته بود که با حدس کشته شدن احتمالی کریستین حدود 100 نفر از مردم و امدادگرا و خانواده کریستین مشغول جستجو برای پیدا کردن این دانشجوی گم شده میشن. پلیس تقریبا مطمئن شده بود که کریس زنده نیست و اونا باید آماده حل این معمای جنایی باشن. پدرو حالا تنها متهم به پرونده بود در حالی که هنوز هیچ جسدی پیدا نشده بود. بعد از 3 هفته جستجو شکارچی‌های محلی بقایای یه انسان رو پیدا میکنن که توی یه گور کم‌عمق دفن شده بود. پلیس از روی سوابق دندونپزشکی تایید میکنه که جسد متعلق به کریستینه. پزشکی قانونی هم بعد از کالبد شکافی علت مرگ رو خفگی اعلام میکنه. مچ‌های دست و پای جسد با نوارچسب محکم بسته شده بودند که حکایت از یه مرگ سخت برای این دانشجوی دانشگاه فلوریدا داشت. تو این اثنا پلیس هم مشغول بازجویی از پدرو بود که اونو با یه پرونده پروپیمون راهی دادگاه کنه. حالا با پیدا شدن جنازه کریس و قطعی بودن جنایت کالیفرنیا بهتره برگردیم به پرونده ایرانیمون تا ببینیم بالاخره چی به سر حامد اومده که تلفناشو جواب نمیده.
بعد از چند روز سکوت مطلق، صبح اول وقت که سحر از خواب بیدار میشه میبینه یه اسمس عجیب از حامد اومده که توش گفته بود تهران نیست و خوشش هم نمیاد سحر با آپارتمانش رفت آمد کنه. سحر هم در جواب ازش خواهش میکنه به رابطه‌شون یه فرصت دیگه بدن و بیاد که با هم حضوری صحبت کنن. حامد هیچ وقت جواب این پیامو نداد. با طولانی شدن این سکوت، سحر مجبور میشه با خانواده حامد تماس بگیره که متوجه میشه اونام از حامد بیخبرن. خلاصه تصمیم میگیرن موضوع رو به پلیس اطلاع بدن و برای پیدا شدن حامد ازشون کمک بگیرن. چند روزی از گم شدن حامد گذشته بود که پلیس در حال پیگیری پرونده مفقودی حامد به ماجرای جالبی برمیخوره. یه روز امیر که از جلوی پاساژ علایالدین رد میشده، به یکی از مالخرایی که جلوی پاساژ گوشی خرید و فروش میکردن یه گوشی میفروشه، خیلی زیر قیمت. اونم مالخره بهش میگه پول نقد ندارم، بیا بریم سر چهارراه بعدی که از آبربانک برات پول بگیرم. نرسیده به آبربانک، طرف میپیشه توی کوچه و پاتون میکنه و امیرم که فکر میکنه یارو میخواد گوشی رو بدزده دنبالش میکنه که وسط کوچه طرف بهش دستبند میزنه و امیر تازه میفهمه که این آقای مالخر نما در واقع یک مأمور پلیسه. امیر کلی توضیح میده که بابا والا بلا این گوشی مال همکارمه که ورشکسته شد و پیروز به جای بدهیشون رو بهم داده، ولی مأمور پلیس کوتاه نمیاد و میگه هر توضیحی داری تو آگاهی بده، فعلا مهمون مایی. اظهارات امیر توی آگاهی ثبت میشه و حالا پلیس باید استعلام کنه که این گوشی دزدی هست یا نه. حدس شما چیه؟ فکر میکنم درست حد زدید. آره، گوشی مال حامد بوده ولی مفقودی یا دزدی گوشی توی سیستم پلیس ثبت نشده بوده و بنابراین پلیس امیر رو مرخص میکنه و اونم میره خونش. از اون طرف سحر فیلمی که از مستی و رقص حامد داشت رو به پدر مادرش نشون میده و با هم فکر میکنن این فیلم‌ها رو به پلیس نشون بدن یا صبر کنن که خدایی نکرده با این فیلم‌ها شهر جدید درست نشه واسش. چند روزی از ماجرا گذشته بود که سحر به این نتیجه میرسه که فیلم رو به پلیس نشون بده، شاید به حل موضوع کمکی کنه. پلیس با دیدن فیلم ها فوراً لوکیشن رو شناسایی میکنه و میرن به هتل ایسکا 7 توچال و اسم و رسم مهمونای اون تاریخ رو پیدا میکنن. اول با اون 2 دختر صحبت میکنن که چیز دندونگیری برای گفتن نداشتن. بعد میرن سراغ امیر که میگه اون روز از حامد دلخور شده که به خاطر 2 فیلم جلوی دخترها آبروشو برده و بعدش هم باهاش تماسی نداشته، تا اینکه توی دانشکده متوجه شده حامد تماس کسی جواب نمیده و گوشیش خاموش و باقی ماجرا. امیر پیامک‌های تهدیدی که حامد براش فرستاده بود رو به پلیس نشون میده. ظاهراً همه چیز یه جورایی به نفع امیر پیش میره. واسه خارج شدن از لیست مظنونین تا اینکه 2 ماه بعد یعنی اوایل اردیبهشت یه گروه کوهنورد نزدیک قله پای یه آدم یخزدی که از زیر برفای در حال آب شدن بیرون زده بود رو میبینن. جسد حامد پیدا میشه و جنازه به سرعت به تهران منتقل میشه. بر اساس نظر پزشک قانونی علت تامه مرگ ضرب با یک جسم نوک‌تیز به پشت سر مقتول اعلام میشه و پرونده قتل تشکیل میشه. تا من یه نفسی تازه کنم بریم آمریکا ببینیم واقعا پدرو کریستین رو کشته یا نه. میخوام ببرمتون به گذشته اریکا و پدرو تا یه نکاتی توی پرونده براتون روشن بشه. اریکا و پدرو از سال 2 دبیرستان رابطهشون شروع شده بود. اوایل همه چیز خوب پیش میرفت تا اینکه اریکا تصمیم میگیره رابطه رو تموم کنه. دقیقاً همون مدلی که سحر با امیر کات کرد. البته اون قبلا چند بار سعی کرده بود جدا بشه، ولی هر بار پدرو کارایی میکرد که اریکا از ترس مجبور میشد توی رابطه بمونه، تا وقتی که اریکا متوجه میشه اونا برای ادامه تحصیل برنامه‌های متفاوتی دارن. اینجا بود که میفهمه الان بهترین وقته برای اینکه رابطه رو تموم کنه. هر کی بره به راه خودش، ولی انگار پدرو زیادی وابسته به اریکا بود و نمیتونست با این قضیه کنار بیاد و همه جوره تلاش میکنه که دوباره اریکا رو به دست بیاره. با شروع سال تحصیلی اریکا تو دانشگاه با کریستین آشنا میشه و رابطه عاشقانه‌شون خیلی سریع عمیق میشه. ولی از بعد حادثه فقط چند ماه بعد از شروع تحصیل پدرو هم برنامه دانشگاه رفتنش رو تغییر میده و میاد فلوریدا و تو همون دانشگاه ثبت نام میکنه. قبلا براتون گفته بودم که این 3 نفر یعنی اریکا، کریستین و پدرو از دوران دبیرستان با هم دوست بودن و حالا پدرو به شهری اومده بود که اریکا دقیقاً به دلیل جدایی از اون تصمیم گرفته بود که تو این شهر به دانشگاه بره.
پدرو چند بار از اریکا پرسیده بود که با کریستین رابطه‌ای داره یا نه و اریکا هم همیشه گفته بود که فقط دوست معمولی هستن. اونا میدونستن که وضعیت روحی پدرو هنوز مناسب نیست، چون اون بعد از جدایی چند باری در مورد خودکشی صحبت کرده بوده و برای همین اریکا و کریستین تصمیم گرفته بودن که رابطه‌شون رو مخفی نگه دارن تا وقتی احساس کنن حال پدرو بهتره و آماده پذیرش این داستان هست. اونا نمیدونستن که پدرو از رابطه‌شون با خبره و به شدت عصبانی و شاکیه. چیز عجیبی که توی آپارتمان پدرو پیدا شد یه دفترچه یادداشت بود که صفحه‌هاش پر بود از نقاشی، شعر، نقل قول، نامه‌های عاشقانه به اریکا و نامه‌های تهدیدآمیز به کریستین. دفترچه‌ای که میزان عشق افراطی و نامتعادل و تعصب و غیرت وسواسی و بیمارگونه پدرو به اریکا رو نشون میداد. تحقیقات تکمیلی پلیس نشون میده که روز 20 سپتامبر پدرو به کریستین گفته بود که میخواد بره دنبالش برای خرید و همینطور ازش راهنمایی بگیره در مورد افسردگی و افکار خودکشی. اونا وقتی توی پارکینگ تو ماشین نشسته بودن، پدرو با قرص‌های خوابی که توی نوشیدنی حل کرده بود کریستین رو بیهوش و بعد با کمربند خفش میکنه. بعدم بر اساس استعلام پلیس مشخص شد تلفن پدرو و کریستین بعد از ظهر 3 ساعت تو پارکینگ والمارت بوده، ولی بعداً حدود 5 ساعت تلفنش خاموش بوده که ظاهراً توی این مدت رفته بوده به یه منطقه ییلاقی که کریستین رو دفن کنه. اون موقع برگشت جلوی مکدونالد وای میسته، غذا میگیره و بعدش ماشین رو میشوره. ولی کارشناسا موفق میشن یه مقدار از خاک باقی مونده زیر خودرو رو آزمایش کنن که با خاک محل دفن کریستین مطابقت داشت. 2 سال بعد محاکمه شروع میشه، ولی پدرو در مقابل قاضی هم دوباره ادعای بیگناهیش رو تکرار میکنه. ولی ظاهرا همه دلایل و شواهد بر علیه این قاتل عاشق پیشه تو پوشه دادگاه جای گرفته بود. مطمئنا تا اینجا شواهدهای اتفاقی که بین این دوتا پرونده دیدید براتون جالب بوده. پس از اینجا به بعد اگر پدرو قاتل کریس باشه، پس طبق شواهدهای بیشمار این دوتا جنایت اون طرف هم امیر باید حامد رو کشته باشه. حدس شما چیه؟ گزارش پزشکی قانونی بی برو برگرد اطلاعات محکوم کننده زیادی علیه امیر در اختیار پلیس میذاره. تو این گیرودار سحرم به افسر پرونده میگه تا 9 روز بعد از تاریخ و ساعت دقیق قتل حامد بهش پیام میداده. عجب، مگه مرده میتونه پیام بده؟ نه، نمیتونه. پس یکی بوده که به جای حامد پیام میداده، کسی که اطلاعاتی در مورد اون دوتا داشته. سحر که از اولم به امیر بدبین بود، به پلیس میگه که فکر میکنم امیر چیزای زیادی میدونه که تا حالا رو نکرده. پلیس دوباره میره سراغ دختره، ولی این بار حسابی اونا رو میترسونن، چون پای یه جنازه در میون بود که ممکن بود هر جور لاپوشونی براشون گرون تموم بشه. دخترها سیر تا پیاز ماجرا رو تعریف میکنن و میگن اون روز موقع برگشت یه ساعتی توی کافه پایین نشستن تا امیر برگرده و سویچشو که توی راه گم کرده بوده پیدا کنه. یکیشون میگه اون شب رفته در خونه امیر چون نایلون وسایلش توی ماشین امیر جا مونده بوده و تایید میکنه که امیر خیلی مضطرب بوده. و یه چیز دیگه میگه که برای پلیس خیلی جالب بود. میگه روی گردن امیر یه خراش بزرگ بود که خیلی جلب توجه میکرد. ظاهرا اون دختره با دیدن حال امیر وسایلشو میگیره و خیلی زود برمیگرده خونه‌شون. تیم جنایی روی امیر زوم میکنن و با استعلام مجدد سوابقش میبینن که توی هفته 3 بهمن به خاطر فروش یه گوشی بردنش آگاهی. به زودی مشخص میشه توی گزارش پلیس در این رابطه مدل گوشی مورد معامله با گوشی حامد مطابقت داره. حالا امیر باید به پلیس توضیح بده که چرا گوشی حامد دست اون بوده و چرا بعد از مرگ حامد به سحر پیام میداده. امیر احضار میشه، ولی اصلی ترین مدرکی که اونو میخوب میکنه و همه راههای فرار رو براش میبنده یه مدرک ساده دیگه است. زیر ناخنای حامد باف و پوست خونی وجود داشت که به دلیل یخ زدگی جسد تا روز کشف کاملا سالم مونده بود. یادتونه براتون گفتم یه خراش بزرگ روی گردن امیر بود؟ برای پلیس پازل محکومیت امیر یواش یواش داشت روشن میشد. امیر دستگیر و راهی زندان میشه تا وقت دادگاه برسه. اول شهریور این پسر خوشتیپ که اصلا بهش نمی‌اومد قاتل باشه در مقابل قاضی قرار میگیره. وکلاش خیلی تلاش میکنن، ولی اونا هم میدونستن با مدارک قوی و محکمی که وجود داره این آقا هیچ شانسی برای تبرئه شدن نداره. امیر تو آخرین دفاعش میگه سحر یه رابطه‌شو با من تموم کرد و هیچ وقت هم دلیلشو بهم نگفت، جوری که انگار من ارزش شنیدن دلایل جدایی رو هم نداشتم. امیر در حضور قاضی گریه میکنه و یه چیز دیگه هم میگه، اینکه یه بار بی هوا در اتاق حامد تو دانشکده رو باز کرده بوده و اون دوتا رو در حالت بوسیدن هم دیده. امیر میگه این تصویر کابوس تلخ من شد و
جرقه انتقام رو تو دلم روشن کرد. طبق گفته هاش واسه همین تو هتل اون برنامه رو راه انداخته که فیلم‌ها رو برسونه به سرتار رابطه‌شون خراب شه. اما ماجرا اونجوری که فکر می‌کرد پیش نرفت، چون واکنش تند حامد رو پیش بینی نکرده بود. داستان از این قرار بود که وقتی که رفته بود سویچشو که فکر می‌کرده توی راه افتاده پیدا کنه، توی برف حامد یقه‌شو میگیره و دعوا شروع میشه. که در نهایت اون با یه سنگ به سر حامد میکوبه و توی اون لحظه تنها چیزی که به فکرش میرسه اینه که جنازه رو زیر برفا مخفی کنه تا بعد از عید شاید بتونه برگرده و یه جوری سر به نیستش کنه. امین شب توی خونه به این فکر میکنه که من که نمیخواستم حامد رو پشتم، فقط میخواستم جلوی سحر خرابش کنم. پس تصمیم میگیره مأموریتش رو کامل کنه و شروع میکنه به فرستادن ویدیوهای شیطونی اون شب برای سحر. آخه استاد دانشگاه، تو دیگه چرا نخبه؟ آدم سرش واقعا سوت میکشه از دست این بشر دوپا که چه کارایی ازش بر نمیاد. چرا این دوتا پرونده اینقدر به هم شبیهن آخه؟ هر دو دانشگاهی، انگیزه جنایت توی هر دو سرخوردگی عشقی. ایداد بیداد. حالا پاشیم بریم یه سر بریم فلوریدا ببینیم چه مدرکی علیه پدرو توی دادگاه ارائه میشه. گفتم براتون که به رغم وجود مدارک محکم پدرو مقر نمیاد و هنوز مدعی بود که نوار چسب خریده بوده تا درزهای شیشه ماشینش رو بگیره و بیل رو هم خریده چون میخواسته خودکشی کنه. خداییش وقتی آدم به سطحی از افسردگی رسیده که بیل میخره تا خودش رو بکشه، درز شیشه ماشینش رو واسه چی میخواد بچسبونه؟ خلاصه که دریوری گفتنهای پدرو باعث میشه که یکی از همسلولیاش کلافه بشه و بیاد شهادت بده که پدرو بهش گفته بوده فقط 13 دقیقه طول کشیده تا کریستین رو بکشه. اون میگه پدرو بهش گفته بوده که اولش میخواسته با مخلوطی از قرص‌های خواب‌آور و آفتکش و نوشابه مسمومش کنه و به عنوان پلن بی یه چاقو هم پر شالش گذاشته بود تا اگر پلن A عمل نکرد با اون کارو تموم کنه. یعنی همسلولیه یه جوری حالیش میکنه که آقا نیم کیلو باش ولی مرد باش. پای کاری که کردی وایسا و حیثیت ما جماعت قاتل رو زیر سوال نبر برادر. خلاصه که پدرو مجرم شناخته و به حبس ابد محکوم میشه، البته بدون امکان آزادی مشروط. خلاصه که چه تو فلوریدا باشی چه تو ناف تهران، وقتی یه دختری دوستت نداره و با یکی از دوستات میریزه رو هم، یا بیخیال شو و بپذیر که کلا قیدشو بزنی، یا اگه دست به بیل شدی هر چقدرم بچه زرنگ باشی آخرش گیر میافتی و پرونده میشی، میای زیر دست تیم کاراگاه اسمیت. اوف که چه پرونده‌های سنگینی بودن این دوتا. من که کف کردم از این همه خریت. آخه نادون به فکر خودتون نیستین، به فکر خانواده هاتون باشین. اما از این جوونا آخه به کجا چنین شتابا. دوستای کارگاه اسمیتی عزیزم، پرونده‌های امروزم تموم شدن. برای شما هم شباهت این دوتا پرونده عجیب بودن. رابطه‌های یه طرف کات شده، عشق و غیرت و نفرت و کینه احمقانه و در نهایت جنون و قتل. الهی که همیشه عشقاتون دو طرفه باشه و حالشو ببرین. ممنون که این برنامه رو تا آخر با من بودین. تا برنامه بعدی و پرونده جنجالی بعدیمون به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدار.